سلام، خوش اومدید به صفحه من. اومدم با یه ویدیو جدید دیگه از اقامتگاه بومگردی ماجرا معروف به خونه تخم مرغی. زیبا صحبت کردی پسر خاله، چه مثال زیبایی زدی. این اقامتگاه متشکل از 200 گنبد رنگارنگ در اندازه و شکل‌های مختلفی که با مشارکت مردم محلی جزیره هرمز و با استفاده از تکنیک کیسه شنی ساخته شده. این مجموعه دارای 17 تا سویته. امیدوارم این ویدیو رو دوست داشته باشید. لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه.